یادتونه در یه سری از برنامه‌های قبلی ما درباره نقشه متقارن صحبت کردیم. نقشه 1/2 گفتیم چیه، نقشه کامل چیه. اگر یادتونه خب ما در ادامه میخوایم این نقشه‌ای که تازه شروع کردیم با هم به بافتن، این نقشه رو بگیم که این نقشه جز کدوم دسته به حساب میاد. اگر یادتون هم نیست لطفاً بفرمایید و ویدیوهای قبلی رو نگاه کنید. سلام، انسی هستم. شعار من با من بباف. امیدوارم حال همگیتون در ایران و سراسر جهان خوب باشه و منتظر و مشتاق. گرچه امروز خیلی حال مساعدی ندارم، از این ویروس‌های واگیره‌ای منو گرفت و کمی زمین گیرم کرد، اما خب وسط این گیرودار پا شدم و به عشق شما و این برنامه و برای اینکه تداومش رو حفظ کنم شروع به ضبط کردم و امیدوارم که خوب از آب در بیاد. ما یه کمی میبافیم و دوباره برمیگردیم. بفرمایید. خب خبر خوب اینه که ما این بار ضمن بافت میخوایم با یه نوع شیرازه متصل دیگه آشنا بشیم. کارمون طوری هستش که شیرازمون شیرازه متصله و چله‌کشی 2 طرفه. این نوع شیرازه اسمش هست شیرازه حصیری یا حصیر بافت. خیلی جالبه و به نظر من زیبا هستش. حداقل این که شما آشنا میشین، فقط در کتاب ها نخونده باشین یا جایی نشنیده باشید، کاملا انجام بدید و یاد بگیرید. همونطور که نقشه رو شما نگاه میکنید، اینجا دیگه ما در این نقشه حاشیه‌ای نداریم از هیچ طرفی و زمینه و متن هست و خود نقشه. کاربردشون رو هم که میگیم بدون هیچ معطلی میریم که با هم ببافیم. من به اندازه حدود 2 سانت گلیم بافی انجام دادم، شما مختارید. اینو هم در ابتدا بگم که شیرازه‌ای که این بار میخوایم با هم تجربه کنیم اسمش هست شیرازه حصیری. به این شکله که مثل دفعات قبل که شیرازه درست میکردیم نخ رو دلا میکنیم، اما اینجا فرقش اینه که ما میخوایم چون کار ظریف‌تر بشه اون نخ اولیه‌مون دلا نیست، یه لا کردیم که ببینیم که در کار چقدر ظریف در میاد. شروع کار نقشه که داریم الان اینجا 25 تاست، اما ما 2 جفت تار از این ور و 2 جفت تار از طرف دیگه بهش اضافه میکنیم، یعنی 25 گره میشه 29 گره. الان 2 تا گره از هر طرف، یعنی 2 تا جفت تار از هر طرف میشه شیرازه ما که میخوایم یه نوع شیرازه دیگه رو هم اینجا در برنامه خودمون داشته باشیم. شاید که شما از این شیرازه خوشتون بیاد. پایه اولیش رو اینجا میزنیم، این طرف هم همینطور. میذاریمش اون پشت. نقشه‌ای که شما اینجا میبینید پس 25 گره داره در عرضش و 29 گره در طولش. قبلا هم گفتم اگر شما بخواید فقط این لوزی رو در نظر بگیرید 19 تا گره در طولش داره. ما این
5 تایی که برای ارتباط یا بند این لوزی ها در نظر گرفتیم، اینا رو هم بهش اضافه کردیم و گفتیم 29 تا. الان شما دیگه در نقشه خوانی سنتی کاملا این مهارت رو پیدا کردین. در شماره 13 ما اینجا شماره‌ای هستش که به اصطلاح خط تقارنمون به حساب میاد و 5 رج رو ما باید روی شماره 13 رنگ سبز رو ببافیم و بقیه رنگ متنمونه. حالا اگر شما رنگ دیگه ای رو انتخاب کردید شما اون رنگ رو بذارید. پس من اول میرم شماره 13 رو ببافم. الان متوجه شدم که حواسم نبود که چون کار کوچیک بود حواسم نبود که بخوام برم رنگ آمیزیش کنم. پس دست نگه میدارم و میرم رنگ آمیزیش میکنم. خب من رفتم رنگ آمیزیام رو کردم بر اساس شماره 5 10 15 20 و 25 و کدبندی افقیم رو هم انجام دادم. ببینم تو این اندازه‌ای که قصدم هست کار اونطور که میخوام در میاد یا نه. نقشه رو هم که همه کاملا مسلط هستید، الان تا 5 رج ما فقط رنگ سبز رو در کاری که داریم این قسمت شماره 13 میبافیم و بقیه رنگ زمینه هستن. رنگ شماره 13 هم در واقع همون شماره‌ای هستش که در نقشه قبلی اگه یادتون باشه اون رو به عنوان خط تقارن میشناختیم. اینجا هم شماره 13 همون نقش رو بازی میکنه. پس ما میریم که رنگ های دیگه رو با هم ببافیم. از شماره 1 میبافیم. من الان احساس میکنم که یک مقدار دارم شله و باید از این قسمت بالا پیچاشو سفت کنم. پیچاشو سفت میکنم و برمیگردم. ادامه بدیم. این شماره 25 و این شماره هم شماره 14. از اون طرف هم شماره 12 نارنجیه. خب بین اینا دیگه نارنجی میشه. کلا میخواستم حد و حدودش رو به شما بگم. یه دونه سبز شماره 13 داریم و بعد بین اونها نارنجی میشه. میریم که نارنجی ها رو ببافیم و بقیه کاراشون رو انجام بدیم. و همین ابتدا بگم که اگر چنانچه در مورد این که بعد از هر رج ما باید چه کار بکنیم یادتون رفته یا اینکه تازه به کانال پیوستین و نمیدونین چیه، لطفاً به این آدرسی که من این بالا دو طرف رو نگاه کنید. بالا آدرسی که میدم اون ویدیو رو لطفاً نگاه کنید و متوجه بشید که بعد از هر رج ما چه کار باید بکنیم. بریم و برگردیم. بهتون قول دادم که درباره این نقشه و اینکه از چه نوع تقارنی هست با شما صحبت کنم. دوستان به نقشه‌هایی که همزمان با من کشیدین دقت کنید. این نقشه بهش میگن نقشه 1/4. نقشه 1/4 یعنی این که شما از این قسمت وسط که مرکزیت این شکل هست، مرکزیت این لوزی هست، از قسمت خطوط تقارن عمودی و افقی این نقشه به 4 قسمت
مساوی تقسیم میشه. یعنی شما میتونید به شکل آینه‌ای حالت تقارن ببافیدش. یعنی کافیه شما 1/4 این نقشه رو داشته باشید، هم سمت مقابلش رو از جهت عرضی میتونید ببافید، هم از جهت طولی، که این نقشه کامل بشه. امیدوارم خوب بیان کرده باشم. پس نقشه 1/4 نقشه ای هستش که ما فقط با داشتن 1/4 از اون میتونیم یک طرح لوزی، مربع، دایره، هر طرحی که تقارن بشه توش ایجاد کرد رو بکشیم. البته لزومی نداره که حتما لوزی یا مربع باشه. شما با داشتن 1/4 از این نقشه میتونید نقشه قسمت کناریش و بالاییش رو بکشید و همین راحتی. خب قسمت قشنگ ماجرا اینه که این رنگ‌های شادی رو که ما داریم در این نقشه شامل 6 رنگ میشه: سبز، نارنجی، بنفش زیبا، زرد، قرمز، صورتی. و همونطور که گفتم با جابجا کردن هر کدوم از این رنگ ها میتونید زیبایی جدیدی بیافرینید. ما یک رج رو بافتیم. من این بار برای پودر ظریف از یه دوکی دارم استفاده میکنم، رنگ صورتیه. اگر شما هم از دوکای رنگی دوست دارید استفاده کنید گفتم بهتون بگم که این کار رو انجام دادم. و ضمن اینکه بهتون بگم که بعد از اینکه اولین رج رو زدین، اون عملیات رو انجام دادین، الان میخوایم قیچی کنیم. خب یادتون باشه که این کار چون کاری نیست که قرار باشه زیر پا بذارید، لازم نیست که اصلا قد پرزه هاتون رو بلندتر بگیرید مثل قالی. هرچه کوتاه‌تر در یه حدی معقول زیباتر نقشش رو نشون میده. من هم همین کار رو تلاش میکنم انجام بدم، ببینم چطور میشه کارمون. چون رج اول تأثیرگذاره در ارتفاع رج‌های بعدی، خواستم اینو بهتون اطلاع بدم که حواستون باشه. و باز هم در این زمینه شما میتونید ارتفاع بلند رو تجربه کنید، ببینید چطور میشه. اینجا رو نمیدونم، یه قیچی دیگه هم دارم، ببینم که با این بهتر میتونم انجام بدم یا نه. این قیچی مخصوص نمده، البته خیلی هم تیزه. برای صاف کردن سرش میکنم باشه. خب اون ارتفاعی که دلم میخواد انجام شد. رج 2. گفتیم رج دوم هم مثل رج اول شماره 13 رو میبافیم با رنگ سبز. خب اینجا ما میتونیم حتی از الان صرفه‌جویی های بیشتری داشته باشیم، چون قراره که قد کار کوچکتر از قبل ها بشه. دستمون بیاد که چقدر برمیداریم، حرام نشه کمتر دوریز داشته باشیم. و ما این دوریز ها رو هم در همین جعبه‌ای که داریم میریزیم. 13 رو بافتیم و حالا میمونه بقیه عین رج قبل. این فاصله از شماره 1 تا 12
میشه نارنجی که رنگ زمینه مونه و اینم 12 رو میبافیم که حدش مشخص بشه. از اون طرف 14 تا 25. اینا میشه همه نارنجی، یعنی غیر از اون سبز و شیرازه هایی که بافتیم میشن نارنجی. بریم که به بافیم و برگردیم. رج دوم رو هم بافتیم. ما طبق عادتی که برای خودمون گذاشته بودیم هر رجی رو که میبافیم روی نقشه یک علامتی میزنیم که نشون بده که بافته شده. الان میخوایم دوباره شیرازه بزنیم. چیکار میکنیم؟ اون 2 جفت تار شماره 2 در واقع رو برمیداریم، این نخ شیرازمون رو از پشتش عبور میدیم و 2 جفت تار اول رو برمیداریم و به این شکل یه رفت و برگشت و این نخ پود ظریف رو میذاریم اون پشت. در این سمت هم همینطور. ابتدا جفت تارهای شماره 28 رو برمیداریم رد میکنیم از داخلش و بعد تار اولی، یعنی منظور از این ور اول، شماره 29 رو برمیداریم و از پشتش رد میکنیم. یه جور رفت و برگشت و این پود ضخیم رو میذاریم اون پشت. دوستان عزیزی که با من همراه هستید و اینجا همه حضور دارید، من امیدوارم اگر چنانچه از محتوای این برنامه و این کانال خوشتون میاد لطفاً فقط سابسکرایب نکنید. لایک خیلی مهمه چون الگوریتم یوتیوب رو فعال میکنه و از طرفی گذاشتن نظراتتون مهمتر از حتی لایک کردنه. وقتی که نظر میدید کانال جون پیدا میکنه، به دیگران پیشنهاد داده میشه، نشون میده که این کانال فعاله. بعضی از شما ابراز میکنید که ما لایک میکنیم. درسته، خیلی از شما لایک کردید و میپره. من خیلی محدود این لایک ها رو میبینم. برای اینکه خیالمون راحت بشه هر باری که میاید لطفاً یه چک کنید ببینید اون لایکی که کردید سر جاش هست یا نه. اگر نه یه بار دیگه اون دکمه رو لطفاً فشار بدید و نظرتون رو حتما بنویسید. بر من خیلی با ارزش دیدن نظرات شما. رج 3 رو با هم شروع میکنیم. باز هم شماره 13 سبز، شماره 13 رو میبافیم و بعد بقیه میشه از شماره 1 که نارنجیه تا شماره 12 نه نارنجیه، بینشون پس نارنجیه. از اون طرف شماره 14 بعد از شماره سبز بلافاصله نارنجی شروع میشه و شماره 25 نه نارنجی. دیگه بریم نارنجی ها رو ببافیم و برگردیم. رج سوم رو هم بافتیم. میخواستم بهتون بگم این شیرازه رو وقتی میزنید اگر حس کردید که مقدارش کمه، یعنی پوشش نمیده، یه بار دیگه هم ردش کنید. مثلا الان شما ببینید من اولی رو
انجام دادم، از این پشت رد کردم و بعد میارمش، این ستا رو میارم بالا، این پود ضخیمه میارم بالا همراه با 2 تار ابتدایی. این نخ رو هم از پشتشون در میارم و میذارم. و اگر حس کردید یه وقت که ارتفاعش کمه، یه بار دیگه میتونید همین کار رو تکرار کنید. این ور رو هم انجام بدیم با هم. از این پشت رد میکنیم و بعد میاریمش از پشت جفتار اول رد میکنیم. میذاریمشون پشت. یکی از مهمترین طرح‌های واگیره‌ای طرح‌های بندی هستند. طرح‌های بندی رو جلسه قبل هم گفتم. طرح‌هایی هستند که یک شکل خاص وجود داره و اینها از طریق بندهایی به همون شکل در مرحله بعدی وصل میشن. درست مثل همین نقشه ما. نقش مایه اصلی ما همین لوزی زیبای ما هست که از طریق این بندها به هم متصل میشه. اگر ما این بندها رو نداشته باشیم و پشت هم این لوزی ها رو ببافیم، این دیگه میشه طرح واگیره‌ای. هیچ بندی در کار نیست. پس بدونید که طرح بندی شامل چی میشه. طرح‌های بندی انواع و اقسام دارن. بندهای اسلیمی داریم، بندهای شکسته بندی داریم، کتیبه‌ای داریم و انواع اقسام دیگه. و یکی از علتهای تنوع گسترش اون در مناطق مختلف ایرانه. در اکثر نقاط ایران شامل شهرهای شمالی، شمال شرقی و مرکزی، این طرح در کارگاه‌های قالیبافی رواج زیادی داره. البته گفته میشه که از زمان قاجار این طرح‌ها گسترش بیشتری پیدا کردن، به خصوص در نواحی مرکزی. به گفته محققین یکی از دلایل محبوبیت این نقش‌های واگیره‌ای به سادگی نقش خونیش برمیگرده، چون یه نقش آشنا هست و هی تکرار میشه. فقط میگم محض اطلاع، چون ممکنه دوستانی باشن اینجا که تازه مپیوستن و برنامه قبلی رو ندیده باشن. شماره 13 رنگ سبز، از شماره 1 تا شماره 12 و از شماره 14 تا شماره 25 نارنجی میشه. بریم که ببافیم و برگردیم. خب دوستان، رج 4مون تموم شد. همه کاراشو انجام دادیم. حالا میخوایم شیرازه بزنیم. جفتار شماره 3 و 4 رو برمیداریم. این نخ رو از پشتش در میاریم و نگاه کنید اینجا رو، حالت کجکی طوری. و بعد این سر نخ رو از پشت جفتار اولی به این شکل در میاریم. حالت حسیر بافش هم علتش همینه. سمت بعدیش هم همینطور. جفتار شماره 28 رو در میاریم و بعد از پشتش به این شکل خارج میکنیم
یادمون باشه که این پود ضخیم رو از داخلش در بیاریم و بعد با یه دستمون جفتار 29 رو بر می داریم، اینو از پشت ردش میکنیم. من یه دور با این نخ سبز بهتون نشون میدم سریع که این بافت حصیری به چه شکله. از پشت جفتار دوم به این شکل در میاریم و بعد از پشت تار اول و دوم به این شکل در میاریم. این حالت میشه. نگاه کنید شبیه گیس بافت هم یکم میشه. دوباره باز تکرار میکنم ببینید. همینه. فقط دقت کنید که اون زمانی که دارید میکشید بالا این پود ظریف و پود ضخیم رو هم همراه باهاش لابلاش بذارید که پیدا نباشه. نگاه کنید دقیقاً حالت گیس بافتوری هم میشه. اینم از این. رج 5. این رج هم مثل رج‌های قبل هستش و تغییر خاصی نداره. شماره 13 رو سبز میبافیم و بعد بقیه ها رو از شماره 1 تا 12 و از شماره 14 تا 25 نارنجی میبافیم. بریم که ببافیم. رج 6. در این رج شماره 13 که گفتیم همون خط تقارنمونه میبافیم سبز و طبق نقشه نگاه کنید دو طرفش هر کدوم یه دونه سبز، یعنی شماره 12 و 14 سبز میشه. و بقیه ها دوباره نارنجی میشه. میریم که ببافیم و برگردیم. رج 7. در این رج یه تغییر دیگه قسمت وسط وجود داره، اینه که خط تقارنی که داشتیم شماره 13 این میشه رنگ صورتی. شماره 13 صورتی میشه و بعد دو طرفش دو تا سبز میشه، یعنی 14 و 15 از سمت راست نقشه
12 و 11 از سمت چپ نقشه سبز میشن. دوباره غیر از اینها بقیه نارنجی میشن. سلامت باشید و خلاق.